یادگاری گرامیداشت خاطره سیاحان خارجی در شاهراه دوشنبه کلاب برقرار کرده شده است. حکومت ناحیه دنقره گفته بود که لوحه یادگاری و دوچرخه را برای تعمیر از اینجا برداشته‌اند. در حکومت محلی گفتند که یادگاری را دوباره به جایش نصب کرده‌اند. روز 15 اوگوست رادیو آزادی از ناپدید شدن لوحه یادگاری و دوچرخه گزارش داده بود. بعد 5 روز گزارش رادیو آزادی، حکومت دنقره لوحه یادگاری و دوچرخه را نصب کرده‌اند. این هم لوحه یادگاری و دوچرخه است که 3 روز است ساکنان در جایش می‌بینند. لوحه یادگاری و دوچرخه دوباره نصب شده 4 سال پیش قامت کشیده بود. آن را همچون اظهاری اندوه از مرگ فاجعه‌ای سیاحان خارجی که روز 29 ایول سال 2018 در سیبستان دنقره رخ داد گذاشته بودند. در آن حمله 4 سیاح خارجی کشته شدند. مقامات تندگرایان را عاملان حمله نامیدند و گروه دهشت افکن دولت اسلامی مسئولیت آن را به دوش گرفته بود. جمعاً 14 نفر با اتهام شرکت در آن حمله مجازات شدند.